بسم الله الرحمن الرحيم. بشنونا نوای قرآن جانم فدای قرآن، بشنونا نوای قرآن جانم فدای قرآن، این گوهر جهانی باشد برای قرآن، باشد برای قرآن. درسی که درس دین است شیرین و دلنشین است، درسی که درس دین است شیرین و دلنشین است، آیین ما چنین است برنامه های قرآن، برنامه های قرآن. بشنو نوای قرآن جانم فدای. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. برای شما اینطور واضح معلوم نشوه که والا برای چهار اطفال آدم بشینه و او را الف زر الف زیر ایاد داده بروه، ای بسیار گپی خرد است. خیادیتان باشه دنیای کفر همیشه از طریق اینمی پروسه، از طریق اینمی برنامه خود دمو مقاما رسانده که امروز ما و شما از دست نهنجاری گله میشه جمع کرده نمیتونیم. دنیای کمونیستی از اینمی نقطه شروع کرد، سر اطفال ما در مکاتب شروع کرد، ذهنیتشان دیگه قسم گردانید و تا اینکه زمینه را مساعد کرد برفتن در اونجا برای برس و تحصیل، و پس برای ما به ما اتم فکری جور کرد که امروز ایج مسلمان ها در بدر خواد بسر است جمع نمیشه. امی پروسه را دنیای غرب هم در پیش گرفته، از زنا شروع کرد، از حقوق زن. منظورشان است که بکشان از زنا را لااقل تمایل غرب پیدا کنه. زن من حیث ازی که این جامعه جهانی علمبرداری حقوق ماست، لااقل نفرت قطش نداره، بچه خود من نمیکنه از مرکزی از یا، بلکه روان میکنه، دیگرها را ترغیب میده، میره و گرد گرد در محله میگرده، به نام های مختلف، به نام مؤسسه خیاطی و مؤسسه فلانی و قرضه برای تنها زنا داده شوه. این گپا را بعد ما خوب آشنایی داشته باشیم که پروسه دشمن ما چقدر عمیق است. ما هم اینمی قسم کار بکنیم. اولاد او ثمره و سرمایه بزرگ ما هست که در دسترس خودت قرار داره. این در و گوهری است که فی الحال در دسترس خودت قرار داره. قیمتی و به ارزش میسازیشه، یعنی که خراب میکنیشه، در کجا میندازیشه؟ در خاک و خروج گم شوه همو گوهر، یعنی که دیگم رشد کنه، دیگم فروخته شوه، دیگم زیباییش خیلی واضح شوه. ای اولاد در قدرت و دسترس ما قرار داره. اگر ما جوانا تعهد بکنیم الحمدلله، خصوصا اون دوستایی که همیشه در درسای تفسیر و حدیث شرکت کرده، شما خوب دانسته آن چیزی که کتاب الله زیاد اهمیتش بیان میکنه کدام موضوع است؟ او نهالشانی و جابجا کردن عقیده یکتا پرستی الله متعال، که همه امور دیگه و همه خوبی های دیگه از همین عقیده سرچشمه میگیره، نشأت میگیره. ما بتانیم اولاد خدا، طفلای خدا لا اقل این ذهنیت بدیم که هدف پیدا شدن ما چی است و ما کدام چیز در زندگی خود نیازمندش هستیم، محتاجش هستیم. ای را باید طفل ما بدانه. نمیتانیم اگر یک تعهد بکنیم، همیالی دمی مسجد الحمدلله
دوستای میه که خیلی احساس داره، خیلی درد دین داره، که می کم از کم بگیریم 300 نفر، 300 هم نمیگذاریم، 100 نفرم ما تعیین میکنیم، 100 جوان اگر در 100 مسجد کم از کم 10 نفر تعلیم بده تا آخر زمستانه چند نفر میشه؟ 1000 نفر، 1000 نفر، 1000 نفری با فکر تو تربیه کرده میتونی که کم بگیریم. 1000 نفر تو آماده کردی که چی مفکوره داشته باشه. او طفل ما اگر در هر مرکز تعلیمی بره انشالله عقیدش درست است. شما باور بالله بکنی اطفال در مکاتب قطعی استازای خود جنگ بجاغه است. استاز یک موضوع را میگه، دختره که خورد برش میخیزه، برش میگه که استاز توی گپ خطا گفتی، در قرآن این طور آمده. او تعریف هنر روی که یا نامش هنر مانده، تعریف موسیقی و بیتخانی را کرده رایسته، بچه برش خیسته که استاز هدف پیدایش ما خویی نیسته که ما واسخانی بکنیم. الله متعال گفته و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. در مسجد رفته اولین سوالی که در کتاب برش نوشته است امیسته که الله ما را برای چی پیدا کرده. معلم دیگه ایران مانده که ولی بری بچه چی بگویم، چه قسم جور کنشه. اما ما بجای ازی که نه در اون معیار عالی کار تانستیم، نه در اون هدف بزرگ دسترسی تا پیدا کردیم و نه آن چیزی که در امکانات و قدرت ما بود از استفاده کردیم، نکردیم استفاده. ما امروز به می خاطر میگم در مورد اولاد ما مسئولیت خطیر داریم. الله متعال ما را خطاب میکنه، اگر ما خود مؤمن میگیریم الله میگه یا ایها الذین آمنو، اگر ادعای ایمان داری خو الله برات می خطاب داره. قو انفسکم و اهلیکم نارا، خدا نفسای خود و اهلتان از آتش جهنم نجات بده. نگاه کنه در بین عذاب جهنم و در بین نفس خود اولادتان وقایه پیدا شوه. این وقایه پیدا کردن در او آخرت و در او زمان در دسترس ما نیست. اونجا خود همه قدرت ها که مجازن در دنیا الله به کسی داده اونجا خاتمه پیدا میکنه. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار، اونجا خود لب به کسی تر نکردن نمیتونه بدون اذن الله متعال. اونجا چه قسم تو وقایه شوی برای نفس و اولادت از عذاب الله متعال. اما الله قبلا ما را آگاه کرده، روزگاری که ما خود قدرت داشتیم، اختیار داشتیم، زمینه را الله برای ما مساعد کرده بود و اختیار داده بود. نفس خودمان در اختیار خودم است، هلاک میکنم شه یعنی که نجات میدم شه. کدام کار انجام میدم که سبب هلاک میشه، کدام کار انجام میدم که سبب نجاتم میشه، هر کس میدونه. شما باور به الله بکنی امروز کافر هم اعتراف داره که راستی سبب نجات است، صفایی سبب نجات است، تصمیم قاطع این سبب سعادت و نیکبختی است. همون برنامه هایی که اسلام برای ما تشریح میکنه امروز کفار در دست گرفته و از ما کده پیشرفته شده و طفل اموتور نمیگذاره، حتی در حالت خوردیش که این چیز نوشته نمیتونه کاغذ و قلم از دستش میده که از اول فکرش با کاغذ و قلم آشنایی پیدا بکنه. نقشه اموتور برش میده که محض خط کشی کنه و بعد از او شروع به تعلیم میکنه. امروز دنیای کفر چرا پیشرفته است؟ در میدان ساینس، اجتماعیات، تاریخ، همه برنامه ها علتش ایسته که رو به خواندن و نوشتن آورده، به تعلیم آورده. اما ای او صدای بود، ای او آوازی بود که زمان وحی اول بالای رسول الله میه امی میه که اقرا بسم ربک الذی خلق، ای شعار مسلمان بود، ای تعلیم و تربیه شعار مسلمان بود. اما امروز دنیای کفر از ما گرفت. ما مسلمان ها یک تعداد ما در افراد و دیگه ما در تفرید قرار گرفتیم، خدا مکمل از همه چیز کشیدیم. یک تعداد ما کلش مفتی جور شده مردم تکفیر کنه، یک تعداد ما صوفی جاهل جور شده که حتی خط نوشتن به اولادم کفر میگه. در مو سرحد رسیدیم. ما از اسلام چی جور کردیم؟ اسلامی که برنامه داشت. الله اکبر، پیغمبر علیه السلام به چی چیز اهتمام کرد؟ ما چطور اولاد خود تربیه کرده نمیتونیم؟ ما چه قسم اولاد خود فکر داده نمیتونیم؟ اولاد از تو باشه اما نعوذ بالله برو در رسانه ها ستاره افغان خود جور میکنه. ستاره نه، شرمندگی افغان، خجالت افغان که یا خود دیگر روش نداره، نه در ساینس، نه در تاریخ، نه در تکنیک، نه در کدام منبع دیگری به جز از آوازخانی و رقص. شرمندگی دیگه چیز یاد نداره.
اینمی حالات سر ما آمده. نه دوستای عزیز، مسئولیت داریم، یقین به الله بکنی مسئولیت داریم. علمای ما خود سخت مسئولیت داره، ما از پیشش گیله داریم. علمی که در یک مسجد 20 ساله تیر میکنه، چهار شاگرد در گردش جمع نشده، نه در تفسیر نه در حدیث. این عالم چطور به روز الله در روز قیامت به الله جواب میگه که چهار شاگرد در پیشید نیست، چهار شاگرد تربیه کرده نتونستی؟ اگر در مرکز کار میکنی، اگر در مسجد هستی، در جایی که هستی، علمای خود ما خود باید بدانه. به الله قسم اگر این طور خود برد این کلمه رسول الله صلی الله علیه وسلم برد صادق شد که این العلماء ورثت الانبیا، که نه لط خوردی، نه کسی بد برد گفت، نه از خانه کشیده شدی، نه کسی را تربیه کردی. لیکن و جوانا، شما جوانا را میگم به جای از اینکه فتواها بده شروع کنی از سفر. اولاد مردم با بسیار اخلاق زیبا در گرد خود جمع کنه، قرآن لفظ قرآن برش یاد بده، دیگه مفکوره را خود بگذار، تنها لفظ قرآن که با کتاب آسمانی خود آشنایی پیدا کنه. موضوع تربیت فرزندان امر مهمی است. اگر شما میخواهی که آینده مسلمان کامیاب باشه، سعادتون یک وقتی از مسلمان باشه، اگر از صفر شروع نکنیم نمیتونیم، از شاخا نخواد ما کامیاب شیم تا که نهاله از ابتدا ما درست نگذاریم، نهالشانی نکنیم، پیوند درست برش ندیم. او کسایی که در زیر فرمانیت است، در اختیاریت است، هر قسم که تو میکنی امو قسم میشه. لیکن ما چی تصمیم گرفتیم؟ شما را بالله قسم مصارف که خیلی زیاد میشه. زمستان آمد، ده نفر در بین خود نشست در یک محله که او برادر اولادای ما از مکاتب فارغ شد، آلی بجای از اینکه در کوچه ها مردم از دست شوخیش آزرده و نارام باشه، به یک استاد بگیریم، یک چند رو پا برش بدیم، امیار درس بگویه، اهمیت بده به اولاد، اهمیت بده به تعلیم، اهمیت بده به دین. بان کمی فکر اولاد ما دمی زمستان یک چیزی جور شوه. تصمیم گرفتیم؟ نگرفتیم. ما به خاطر تعلیم دین اول خو هیچ اولاد روان نمی کنیم، باز که روان کنیم اگر اونجا قاری سر 20 رو پس پیشش طلب بکنه، که پس بچه بیگا بگویه به پدری خود که 20 رو طلب کرده، برو نرو، هیچ دقیقش نشو. اما در برابر انگلیسی و فرانسوی و جرمنی لسانش یاد کردن، ما دنیا رو مصرف کردیم. بچه خدا یک دقیقه ما رو نماندیم، نه در خفتن نه در وادی نماز. بچه را خوب چی میکنی که دخترها را هم هیچ باکی نکردیم که کجا میره، چی میکنه، چی میخونه، چی تربیت داده میشه. مردم میگه عیسویت اینجا فعالیت میکنه، سری کی فعالیت میکنه؟ بچه موتوس، دختری موتوس یا کسی دیگری؟ چینایی آمده، اولاد چینایی بود تعلیم دهندی انجیل شیشته یا اولاد موتو شیشته؟ موتو چطور خبر نداشتیم، نداشته باشیم از اولاد خود؟ ما پرسان بکنیم. الله تعالی ما را مکلف ساخته نگاه کردن نفس و اولاد از عذاب جهنم. در دنیا اسبابش است که ما نجات داده بتانیم، اسبابش اختیار میکنیم. او کدام اسباب است؟ اولاد فکر و عقیده قوی بده. تربیه اولاد، تربیه یک مفهوم خیلی جامع است، تعلیم یک جزء تربیه است. تربیه مختلف ابعاد داره، تربیه اجتماعی، تربیه اخلاقی، تربیه جسمی، تربیه فکری، تربیه عبادی، تربیه حرفتی و صنعتی، مختلف شعبه ها داره که اولاد خود چه قسم ما تربیه میکنیم. ما فقط در مکتب که روان کردیم گپ خلاص شد. در مکتب چی را خوانده؟ کدام مضمون را خوانده؟ اگر یک طرف کتاب دینی است، دیگر طرف باز هنرهای زیبا را هم برش تعریف میکنه، فرهنگ غلط نوروز هم برش تشریح کرده رویست، عید کریسمس هم برش تشریح میکنه. نمیبینی؟ حالات همونطور است. نه، زمستان فرصت بزرگ، فرصت طلایی برای ما افغان هاست. وطن ما سرد میباشه، مسجدها گرم میباشه، بهترین موقع برای خود ما، برای اولاد ما. یک برنامه را قطعا بگیریم، لازمی امسال سری خود لازم کنیم که من امسال یک کتاب در خانه پتی فامیلی خود میخوانم. محفوظات کتابی است که برای خرداست، یک بخش عقیده داره، دیگه بخش اسکار داره، دیگه بخش روش نماز داره، سه بخش است. کدام نفر است این طور خانه را ان شاء الله نخواد پیدا کنیم که یک فارسی را نفهمه؟ حتما با فارسی بلد است، حتما با پشتو بلد است. بیا امیر تطبیق کنیم، سر اولاد خود تطبیق کنیم. یکی از دیگه سوال کنیم از اولاد خود، از سیاسر خود، از مادر خود، کدام کلمات در نماز
درست گفته میتونه کدام کلمات درست گفته نمیتونه. مسئولیت خود ادا نمیکنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم چرا میگه الا خبردار، آگاه باشی، خود در تجاهل نزنی، خود این طور غافل فکر نکنی. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، همه شما حیثیت چوپانه داره. رسول الله صلی الله علیه و سلم وظیفه را به یک نفر حواله نکرده، پیغمبر کلگی را مخاطب قرار داده و همگی را در مستوای یک چوپان قرار داده. چوپان چی میکنه؟ آنقدر تیاری میگیره برای رمه خود که پرسان نکن، در جای زیبا میبره، در جایی که در اونجا چیز نباشه تلاش میکنه که رمه را در جای ببره که هیچ گزندی به او نرسه، هیچ چیزی برای از او وارد نشه، در جای زیبا حفاظت رمه خود میکنه. اولاد خود ما حفاظت نکنیم، ما میگیم که اولاد دوزخ و جنتی با شماست. این را یاد داشته باشی، اگر اولاد درست تربیه کردی، سبا روز قرآن کریم میخوان، سبا روز خدمت دین میکرد، الله اکبر، باز بعد از او آدم میدانه که در چه قسم اولاد چه قسم است. اما اگر اموتر فرو گذاشتی، تربیش درست نکردی، تعلیم نکردی، باز دیگه در او وقت توستی که مسئولیت داری، هر جنایتی که میکنه تو قدر شریک هستی. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در یک موقع در مصر آمده بود، پس در والده خود نوشته کرده بود، چون از خدمتش کمی دور شده بود، گفت که والده بنابر بعضی اعذار نتونستم که در خدمت شما بیایم. او پس برش نوشته کرد، خط برش روان کرد، برش گفت که به الله قسم ما به می خاطر تو را تربیه کرده بودم، برای همچون خدمت تو را کلان کرده بودم، او میگه که نزدیک بودن تو، موجود بودن تو پیش ما این قدر قدر و قیمت ندارد، از زین دی تور معلوم نشوه که من اینجا باشم، من خیلی خوش هستم، بلکه تو را به می خدمت تو به می کار پیدا تولد تربیه کرده بودم و امی کار را باید انجام بده. من میدانم که تو مصریف کدام کار هستی. الله اکبر، مادر مطمئن است که بچه در کدام صحنه است، مادر مطمئن است که بچه چی کار میکنه. ما اولادی ما از چشم ما پناه میشه، ما اطمینان نداریم، یقین ما، گمان غالب ما سری صلاحیت اولاد خود نیست، که میبینیم به جز از خرابکاری و فسادکاری دیگه کار نیسته. لیکن اون طور اولاد تربیه کرده بود که مطمئن بود، خط برش روان میکنه و میدونم تو کجاستی. بعد از اون قسم میخوره، به الله قسم که در روز قیامت در پیش الله متعال از جاغیت گرفته نیستم که تو در خدمت دین و اهل دین تو کوتاهی کمی کرده باشی. خوشا به حال اوتور مادر که اولاد اینطور فکر میده، که برش میگه که شیر نمیبخشم. امروز مادری ما به بچه خود میگه من شیر نمیبخشم که ریشیده موند، من شیر نمیبخشم که تو در فلانی بدعت شامل نشدی، در فلانی کاری فساد شامل نشدی. امروز مادر رو طور چیزا را میگه، اما او مادری همونطور شیخ الاسلام تربیه کرده بود، همون شیخ الاسلام که امروز شهره آفاق گشته، خدمات دینیش دنیا بروه، لیکن او خدمت دینی که باقی گذاشته، بله شکی در اونیست که او مادر سرتاجش است، وقتش کل در کل خدمتاش شریک است. ما اولاد داریم، اولاد داریم که باید سبا روز بموری لیکن برد نفعت منفعت برسه. سوال کنی از الله متعال که الله من خو اعمالی نداشتم، چه قسم عزت است؟ برش بگوی که اولادی درست تربیه کرده بودی، خدمت دین میکرد، حالی به تو میرسه. خب زمستان است، سه ماه در خانه هستیم و شبها خیلی دور و دراز است، از ساعت شش که شام میشه فقط تا یازده بجره، بیایی امی قدر عمره در سریال های مزخرف، در برنامه های گمراه کننده، در برنامه های لعنتی و معصیت تیر کردیم. امی زمستان ما کمال تلویزیون رخصتی بدیم، قید کنیم شه، برنامه تعلیمی خود در خانه شروع کنیم، در بدد کرد ما را به جز از دیدن چشمای ما تا دو بجه سی بجه را. حالی خو انترنت غم زده بر آمده، مردم ها که میبینی تا چار بجه را فقط انترنت دیده را ایسته، در بدر شدیم، از اولاد خبر نگرفتیم، از زن خبر نگرفتیم. ما مسئولیت داریم، این موقع را از دست ندیم، بهترین فرصت است، بهترین فرصت. ما کتابا را آوردیم، قیمت شامو قدر زیاد نیست، صد روپه قیمت داره و ما الحمدلله این کتاب بسیار انقلاب بزرگ آورده در مجامع اطفال، الحمدلله حالی کلی مردم میبره. اگر با این عقیده هست یا نیسته
چرا دیگه بدیل نداره؟ اطفال تا 3 ماه زمستان درس داده بشه فقط ناظره خانی الف زره الف زیره الف پیش او که قرآن هم یاد نمیگیره و بعد از او در یادی چی را استاد میکنه شانه برشان میگه شما باور بر الله بکنی همیالی هم در مساجد اهل تسنن اصول اهل تشیع درس داده میشه برش میگه اصول دین چند است و برش میگه 8 است هر با تو بگوی مکلی می هره رم قطع شد جای میخونه لیک بدیل نداره الحمدلله علما خدمت کرده فضل الله سبحانه وتعالی امروز که ما و شما اگر عقب مانده شدیم اگر ما دور شدیم از معرفت دین پیش الله زیاد مسئولیت داریم بخاطر که اسباب و وسایل مهیاست برابر است میتونیم التزام کنیم سری خود بعد از نماز خفتن قبل از نماز خفتن اولاد جمع کن همین یک کتاب بخوان یک مسئله از عقیده را بخوان یک ذکر بری کلگی تعلیم بده و یک کم روش نماز از اول شروع کن تا زمستان ختم میشه انشاءالله کتاب ختم میشه اما خانواده خانواده جور میشه انشاءالله روزگاری که قبل از تو بچه ده تهجد خیسته باشه قبل از تو دختر ده تهجد خیسته باشه روزگاری که تو در دسترخان بشینی از دهن خوردک دعای خوردن نان دایادت بیا در ختم نان دعای ختم نان از دهن خوردکت بشنوی آنم قسم این جامعه همون رقم جور میشه به حیاهوی بیجا جور نمیشه از بنیاد کار کنیم از بنیاد این اندیشه را در اولاد خود بودیم که ما متدین هستیم ما به یک دین اعتماد داریم عقیده داریم و این دین دین اسلام است اینی طور برنامه داره طفل ما آگاه باشه همون طور نباشه ما به طفل تلویزیون روشن میکنیم چی کدام چیز یاد میگیره خودکشی را چی را یاد میگیره دختر گریختاندن چی را یاد میگیره فسق و فجور دیگه کدام چیزی را یاد نمیگیره انتها وحشت و بیبندوباری را دیگه چیز یاد نمیگیره کاش که ما شبکه های واقعا اسلامی می داشتیم که تربیه درست می داشت نبود عزیزا ما باید تلاش بکنیم نه تنها خود بلکه در ما حول خود همسایه های خود جلب کنیم و همسایه های خود ما فکر بدیم الحمدلله ما گاه گاه بسیار خسته می شم ولی گاه الحمدلله اطور امید بزرگ برم پیدا می شه که پرسان نکن و روز در زن قیمت نشسته استم یک برادر امروی خواهری خود آمد امروی مادرش برای ما میگه که موریسی به شاگردی توست خب من نمیشناختم شه چون دخترها خو رویش پرت میباشه گفت از روزگاری که شاگردی تو شده بود آمد مرا گفت که بیادرم من مدرسه جور میکنم من گفتم همشیره مدرسه جور کردن این خو کلان مصارف و این گپا هست این کی میتونه گفت نادم این اتاق یک چند همی همسایه را خود درست دادم میتونم گفت من گفتم خوب است این شوق کرده گفتم اونجا جمع کرد آلی 300 نفر شاگرد دارم 300 نفر شاگرد برای ما گفت که موریس ابتورا تالی را خبر نکردیم او روز دیگه خواهر دیگه الحمدلله کجا میبری کتاب یک بوله کتاب از ما میگیره گفت موریس تالی را برد نگفتم مدرسه دارم خب چقدر 6 مدرس هستیم خب تو را نگفتم تالی را اینجا است برای ما امید پیدا میشه که الحمدلله یک احساس پیدا شده او برادر برای ما میگه که امشیره برای ما فکر دیگه داد که مرا گفت که تو خیلی زیاد معلومات در کمپیوتر داری چه خدمت دینه کرده گفتم این فکر برام پیدا شد که لااقل در یک ماه یک ده مضمون خود جمع کردم میتونم متعلق اسلام و یک مجله را جور کردم ماهانه امی مجله را 500 دانه 1000 دانه مطالب اسلامی را گنجانیده با چاپ میرسانم در مردم توزیع میکنم در دسترس مردم قرار میدم ببین یک فکر است یک بچه جوان یک مجله را پیش برده میتونه اما ما کتله ما چقدر است نفوس ما چقدر است چرا یکی به دیگر دست با هم داده ملت چرا در مزخرفات بند باشه تمام روز جنجالا سری مسائل اختلافی است چرا نمیتونیم یک رساله یک کتابی را نوشته کنیم که قناعت کلگی فراهم شود دیگه جوابی نداشته باشه بخوانن مطالعه بکنن از بدعت ها رها شود از شرک رها شود مردم خلاص شود ای وظیفه و مسئولیت همگی ماست رسول الله کلگی ما را گفت الا کلکم راعن همه تان چوپان هستی و کلکم مسئول عن رعیتی هر کدامتان در مورد ما تحتتان از پیشتان سوال کرده میشه در روز قیامت الله متعال از ما سوال میکنه اگر امام هستیم اگر پدر هستیم اگر استاد هستیم اگر معلم هستیم همه ما مسئولیت داریم این مسئولیت چه قسم ادا میکنیم چقدر پروسی آسان است زمستان آمده نیست
یک مدت خیلی زیاده در خانه تیر میکنیم، کتاب پایین میکنیم، اولاد خود سرش تیر میکنیم. یاد گرفتی؟ دمی کتاب اولین سوال چیست؟ بگو الله ما را برای چی پیدا کرده؟ ما براتون گفتم که طفل با معلم مقابله داره، که الله اینطور گفته تو برای ما تعریفی ساز و سرود کرده رویستی، ما را الله برای عبادت پیدا کرده. امی انگیزه را پیدا کنیم، بعد از او باز بگویم که ما مقابله با کفر میتونیم، با استعمار میتونیم، با او کسایی که واقعا برای از بین بردن افکار ما و اندیشه ما مداخله کرده، مصرف میکنه، خرج میکنه، انفاق میکنه زیاد زیاد، بعد از او باز میتونیم که ما مقابله بکنیم. ما خود هیچ تدابیری نگرفتیم، هیچ آمادگی برش نگرفتیم. الله متعال توفیق نصیب بکنه. یک حدیث پیغمبر علیه السلام میخوانم، بعد از او پیغمبر چطور از فرصت ها کار میگرفت؟ ادناترین فرصت از دست میداد ولو که یک نفر بود. جوانا خوب متوجه باشه، رسول الله یک حدیث نه، به هزارها حدیث برای یک نفر بیان شده. مجموعه شاگرد نبوده که صد نفر صحابه نشسته است باز پیغمبر حدیث بیان کرده. ابن عباس رضی الله عنهما می فرماید كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم، دسر مركب امرای پیغمبر علیه السلام سوار است، کسی دیگری وجود نداره. خود تو خبر داری؟ ابن عباس رضی الله عنه زمانی که رسول الله رحلت میکرد یا 14 سال است، حتی در سن بلوغ رسیده یا نرسیده، اختلاف علما است. بچه است بچه، پیغمبر چی انگیزه میده؟ چی فکر برش میده؟ او میگه که پیغمبر علیه السلام مرا گفت که پیغمبر علیه السلام برای ما میگه فقال یا غلام، ای بچه، در سر حدی نرسیده که او از بچگی بالا شده باشه. پیغمبر به بچه در حالتی که در مرکب سوار است یک نفر است، ولی حدیث بیان میکنه. کدام حدیث است؟ حدیثی که واقعا اگر در زندگی حدیث در ذهن خود ما جا بجا کردیم، الله اکبر، اگر ما مفهوم واقعی حدیث در قلب خود شاندیم، یقین به الله بکنه که در یک جای هم ناکام نمیشی، واقعا مسلمان میشی. برای ما گفت یا غلام اعلمک کلمات، تو را تعلیم میدم چند کلمه را، چند سخنه. چرا اینطور میگه که برای تو تعلیم میدم کلمات؟ وار از وار شروع نمیکنه رسول الله صلی الله علیه وسلم که اینطور کو اینطور نکو، یک دفعه او را متوجه میسازه. فکر از او به طرف پیغمبر علیه السلام باشه، به گپای پیغمبر دقیق متوجه باشه. برش چی میگه؟ احفظ الله، الله را حفاظت کن. حفاظت الله، حفاظت ضرورت نداره. الله کدام در معرض نعوذ بالله نقص و تاوان و درد و رنج با واقع نشده که تو حفاظت کنیشه. منظور چیست؟ دین الله را حفاظت کن، این نظامی که الله روان کرده این را حفاظت کن. یحفظ که الله هم حفاظتی تا میکنه. حفاظت دین الله چی رقم میشه؟ چی رقم میشه؟ برنامه که براتون گفتم، این دین آمده برای ما که ما بدانیم. زمانی که ما ندانیم، اولاد خود ما ندانه، معاشره ما ندانه، خانواده ما ندانه، چه قسم این دین رشد کنه، این دین واضح باشه در بین مردم. رسول الله میگه که حفاظت از دین بکن. حفاظت از دین این میشه که اولاد من نماز بشناسه، وضو را بشناسه، پدر را بشناسه، احترام را بشناسه، حق برادر و خواهر را بشناسه، حق همسایه را بشناسه، حق استاد را بشناسه، اشغالی را از خانه نکشه، در بامی همسایه نپرته، در ویلی همسایه نپرته، در راه و در جوی نپرته. او بدانه که جای پرتافتن این پلاستیک در کجا هست. حفاظت دین الله شوه. دین الله چقدر از ما برای ما چی گفته؟ نظافت نصف ایمان است. احفظ الله یحفظک، تو حفاظت الله، دین الله را بکن، الله تو را حفاظت میکنه. شکی دیگه نیست، تجربه کنی سری خود. ما و شما سری دین الله غیرت کنیم، به الله قسم الله نگاهید میکنه واقعیت، سری خود تجربه کنی. چی یک نصیحت زیبایی. ما باید دین الله را حفاظت کنیم، نگذاریم دین الله مورد طعن، لعن، ریشخندی و مسخره مردم قرار بگیره. امروز در مجامع ما سری ریش ریشخندی، سری حجاب ریشخندی، بندی برالا، سری جماعت ریشخندی، سری مسجد ریشخندی، عزتمندی برای نعوذ بالله فسق و فساد است. باز برش میگه احفظ الله،
الله را حفاظت کو یعنی دین الله را حفاظت کو تجد هو تجاهک الله را پیش رویت میابی الله اکبر تو از دین الله حفاظت بکو الله را پیش رویت میابی نصرت الله را الله قطعت است مشکلاتی که دادم رویت میه الله حل کرده میروه ایتو راه را بکشه در بسیار مزیقه ها قرار گرفتیم بسیار سخت حالات آمده اما به الله قسم طور حل شده که تو بگویی که هیچ نامده بود شرط است که آدم حفاظت دین الله را بکنه بعد از او چی میگه؟ ازا سألت وقتی که او سوال میکنی درخواست میکنی فسأل الله از الله سوال کن هر چیز که نیاز داری از الله سوال کن یا الله ما میخوایم خدمت دینی تو را بکنم ما میخوایم جوانی باشم که بسیار عزتمند دین باشم الله برات داده نیست از الله بخوا دادن دهنده الله هست و از استعنت فاستعن بالله کمک کی طلب میکنی از کی طلب بکو از الله متعال طلب بکو و ایاک نستعین خاص از تو مدد طلب میکنیم باز برش میگه وعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء بدون اگر کل امت جمع شوه به یکی برای تو منفعت برسانه به یک چیز برای تو منفعت به علاوه ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك رسانده نمیتونه برای تو نفع مگر که الله متعال برات نوشته کرده باشد تقدیر عقیده را میفهمی؟ یک طفل رسول الله ای عقیده در زیرش میگذاره درخواستیت از الله باشه کمک از الله طلب کن و ایرم بدان اگر کلی امت جمع شود دنیا جمع شود که برای تو نفع برسانه نمیتونه نفع رسانده مگر چیزی را که الله برات نوشته کرده رئیس جمهوری ما همین مفهوم میدانه پارلمان ما میدانه رهبرای ما میدانه ریش سفیدا و لوی جرگه ما که به اصطلاح از یا خبرترین مردم ها را در خیمه لوی جرگه جمع کرد دانسته بود همین مفهومه؟ همین مفهومه دانسته بود؟ و گفتن که اگر این دنیای کفر دست پلیتی خدا از ما قطع کنه ما تباه میشیم هلاک میشیم ای کاش که یه حدیثی مفهومش در ذهن امو ملاها همونجا بود چپن کلانا همونجا بود میدانستن که الله ما را چی فرمان داده رسول الله بچه را این تعلیم میده این عقیده را در ذهنش میشانه باز برش میگه و این اجتمعو اگر جمع شوه کل امت علا یضروک لم یضروک اگر یا جمع شوه که برای تو ضرر برسانه لم یضروک الا بشیء قد کتب الله علیک مگر به چیزی که الله سرت نوشته کرده او برای تو ضرر میرسه ده غیر از او نمیرسه بگوی شما اگر انسان یه عقیده را داشته باشه که ذلت و عزت نفع و ضرر فقط و فقط در اختیار کدام ذات است الله جل جلاله اگر طفل ما به یه عقیده تربیت کنیم اگر طفل ما به یه عقیده نشو نمو بدیم شما بگوی او باز چاپلوسی به می پلیتا میکنه او باز همیشه قلبش میلان به غرب داره او میگه الله اسلام عزیز پیدا کرده مسلمان عزتمند پیدا کرده و قطعا وجدانش نمیپذیره که به این پلیتا غلامی بکن قطعا نمیکنه خب ما پدر و مادری داشتیم نبود علم نبود قرآن نبود حدیث نبود و مردم نبود کریما ببخشای بر حال ما که هستیم اسیر کمنده هوا شیرگویی میکردیم در مساجد معنایش نمیفهمیدیم کاش که معنایش میفهمیدیم از همی اشعار امونجا خوب اشعار بود در مکچار کتابان بود نداریم غیر از تو فریاد رست توی عصیان را خطا بخشو بست همین نداریم غیر از تو فریاد رست معنایش میفهمیدن نمیفهمیدن که در قبرا رفته بودن با عجیزی استاد بودن که اولاد داده شوا اگر این شعر معنایش میفهمید نمیفهمید معنایش اما آلی ما عذر نداریم آلی هر جا که شما پست کنی علمای متنوع مختلف تقریرای دلنشین جذاب واقعیت به اساس سند
دلیل داره. ما مگر بگویم که ما حالی عذر داریم پیش الله متعال، نداریم عذر. پیغمبر علیه السلام حدیث کلش نمیخوان، وقت چی است؟ کم است، بسیار کلمات جامع است برای زندگی یک فرد مسلمان. کدام کلماتی که رسول الله به ای غلام، به ابن عباس رضی الله عنه نشان داده بسیار مهم است. دور نمیریم سر این دو کلمه که رسول الله چی ذهنیت به ابن عباس رضی الله عنه داد، چی عقیده و فکر در قلبش جاگزین کرد که کل مخلوق بزنه بری تو نفع برسانه که الله نوشته نکرده باشه، نمیتونه رسانده. اگر کل مخلوق جمع شوه بری تو ضرر برسانه، خو الله نوشته نکرده باشه برد ضرر رسانده، نمیتونه. الله متعال ما و شما را توفیق نصیب بکنه. از امکانات دست داشتی خود کار میگیریم، حتما ایره تعهد میکنیم که این زمستان انشاءالله با این کتاب میگذرانیم قطع اولاد خود. کل ما، کل ما به خاطری که این زمستان زمستان فرصتی است که الله برای ما داده، ما باید از پیش استفاده بکنیم. الله متعال توفیق نصیب ما بکنه. آینده درخشان انشاءالله در پیش روی اسلام است. ای شایعات و ای افواهات و ای تبلیغا و هیاهوی نترسه، حراس نکنه. حالا بمبار چون این قدر نیروی جمع شده، این قدر امکانات داره، پیش ما اسلحه است که الحمدلله او اسلحه همراه کافر نیست. رادیو ها را شما میبینه، همین امروز هم در رادیو چی میگه؟ امروز نه، روز دیگه در رادیو میگه که سوال از کسی کرد که چرا یا هر جای پیروز میباشن؟ یک نفر حقیقت گفت، گفت کامیاب کسی است که مرگ هدف خود قرار داده باشه که من باید بمرم. و این مردم های دیگه خود گفت تلاش میکنه که من زنده بانم. کسی که زنده بانم میگه او پیروز نمیشه، کسی که مرگ خریداری میکنه او پیروز است. اسلام الحمدلله این مفکوره را داره و اینطور مرگ افتخار و عزت خود میشماره. از او خاطر از دنیای کفر، از افواهات و حیاویش شما متاثر نشوی. آینده درخشان از اسلام است. ما مورد امتحان قرار گرفتیم که چه قسم در امتحان کامیاب میشیم. یعنی یک چیزی از دست همین خدمت دین ما خود صحیح میسازیم در این کمک دین، یعنی که نعوذ بالله فقط خواب و خورو در فکر پیدا کردن دنیا و مادیات و عیش و عشرت باشیم، خب پیش الله رفته نیستیم. الله متعال ما را ناکام نسازه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أهلك الكفرة والمشركين والدهرين وسائر أعداء الدين، اللهم زلزل أقدامهم، اللهم خرب بنيانهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم خصهم أخذ عزيز مقتدر. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. بشنو نوای قرآن جانم فدای قرآن، بشنو نوای قرآن جانم فدای قرآن، این گوهر جهانی باشد برای قرآن، باشد برای قرآن. درسی که درس دین است شیرین و دلنشین است،
درسی که درس دین است شیرین و دل نشین است آیین ما چنین است برنامه های قرآن برنامه های قرآن بشنو نوای قرآن جانم فدای قرآن بشنو نوای قرآن جانم فدای قرآن این گوهر جهانی باشد برای قرآن باشد برای قرآن فرزند نور دیده کلام حق شنیده فرزند نور